برای شروع این رومیزی بیضی زیبامون ابتدا ما میایم 27 تا زنجیره میزنیم و یه حلقه ایجاد میکنیم به این صورت. در ادامه میایم بعد از اینکه این حلقه رو ایجاد کردیم 96 تا دیگه زنجیره میزنیم. خب وقتی 96 تا زدیم 27 تای آخر رو یه حلقه باهاش درست میکنیم به این صورت. حالا روی حلقه های باقی مانده باید ما فضاهای 8 تایی و 2 تایی ایجاد کنیم به این صورت که 2 تا زنجیره میزنیم. دقیقاً روی الان اینجا تو این فضا باید من 1 2 3 4 چند تا فضاهای 8 زنجیره‌ای برم، یعنی یه 8 تا یه 2 تا یه 8 تا یه 2 تا، به همین ترتیب میرم جلو. یعنی 2 تا زنجیره زدم، وصل کردم به دومین زنجیره اونور. پس از شروع که بخوام میگیم یه 27 تا داریم، دوباره یه سری زنجیره زدیم، یه 27 تا اینور کار داریم، یه 2 تا زنجیره زدیم، یه 8 تا یه 2 تا یه 8 تا، حلقه های 2 تایی و 8 تایی ایجاد کردیم. می‌بینین 2 تایی ما هستش، 2 تا زنجیره زدیم، 2 تا زنجیره هم از پایین رفتیم جلو بس زدیم. به همین ترتیب 2 تای آخری که زدیم وصل میکنیم به ابتدای کارم. خب برای شروع رج اولمون تو این فضایی که 27 تا زنجیره داریم ما باید 31 پای بلند بزنیم. پس اول میریم داخل همون فضا با یه بست. پای بلند هست، با 3 تا زنجیره شروع میکنیم. پس این 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایمون میشه. 30 تا پای بلند دیگه باید توی این فضا بزنیم که با این 3 زنجیره میشه 31. دومیش به همین ترتیب میریم جلو. سومین پای بلند، و ادامه میدیم تا 27 تا 31 پایه توی این فضای 27 داشته باشیم. بعد میام روی این فضای 2 زنجیره ایمون یه دونه پای کوتاه میزنیم. بعد به فضای 8 زنجیره ای میرسیم. داخل این فضا 11 تا پای بلند باید بزنیم. مجدد بعد از اون تو فضای 2 زنجیره‌ای، پس یعنی تو فضاهای 2 زنجیره یکی یه دونه پای کوتاه، 8 زنجیره یا 11 تا پای بلند. باز به 27 تایی که رسیدیم به این تو این فضای 27 تایی 31 پای بلند میزنیم و کار برمیگرده تا ابتدای کار میریم. میبینید این شد 31، یه پای کوتاه اینجا، 11 تا پای بلند، یه پای کوتاه، 11 تا، یه پای کوتاه 11، به همین ترتیب دوباره یه پای کوتاه 31 به صورت قرینه. آخرین پای کوتاه رو که زدیم وصل میکنیم به سومین زنجیره از ابتدای رجمون به این صورت. این شد تکمیل رج اولمون. برای رج دوم ما باید روی تمام این پایه هایی که رج قبلمون داریم یه دونه پایه کوتاه برجسته از پشت بزنیم روی همه پایه ها. برای اولیه زنجیره میزنیم و به این صورت به همین طریقی که از رو دست من میبینید باید پایه برجسته کوتاه از پشت رو بزنیم. دقت کنید من قلاب رو از پشت میارم به جلو و دوباره میبرم پشت، نخو میکشم بیرون، بعد پایم رو میزنم. پس این میشه برجسته از پشت. یک بار دیگه میرم از پشت میارم جلو، دوباره میبرم، نخو میکشم بیرون و پایم رو میزنم. به این صورت روی کل پایه ها
باید این کار رو تکرار کنیم. دور تا دور کار. خب آخری رو که بافتیم وصل میکنیم دقیقاً به ابتدای کارم. خب همون جایی که هستیم یه دونه پای کوتاه باید بزنیم، یعنی یه زنجیره یه پای کوتاه. توی این رج ما یه پای کوتاه یه زنجیره، یه پای کوتاه یه زنجیره، منتها پای کوتاه دوم رو باید یه دونه پای کوتاه رو رج قبل رد کنیم، به این صورت بزنیم. الان یه زنجیره میزنیم، یه پای کوتاه رو رج قبل رو رد میکنیم، رو پای دوم پای کوتاهمون رو میزنیم. پس کل این رج میشه یه پای کوتاه یه زنجیره. یه زنجیرم رو میزنم، یه دونه پای رد میکنم، رو پای بعدیش پای کوتاه میزنم. پس اینجا داریم فضاهای یه زنجیره ای ایجاد میکنیم. آخرین پای کوتاه رو هم که زدیم یه زنجیره میزنیم، وصل میکنیم به اولین پای کوتاهی که اول رجمون داشتیم. اینم از رج سوم کارمون. خب برای شروع رج چهارم میریم داخل اون فضای یه زنجیره‌ای یه دونه کلاستر دوتایی باید بزنیم. یعنی چی؟ یعنی 2 تا پای بلند با 3 تا زنجیره شروع میکنیم و یه پایه دیگه میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، رو فضای یه زنجیره بعدی یه دونه پای کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. این دفعه تو فضای یه زنجیره بعدیمون یه دونه کلاستر 3 پای بلندی میزنیم به این صورت. این در واقع پای بلندامون رو تا آخر نمیبافیم، بافت کلاستر انجام میدیم، همه رو با هم در انتها یکی میکنیم. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم، روی یه زنجیره فضای یه زنجیره بعدی یه دونه پای کوتاه میزنیم، دوباره 3 تا زنجیره، فضای یه زنجیره بعدی یه دونه کلاستر 3 تایی پای بلند که میبینید من پای بلندی رو که میزنم تا انتها نمیرم، نیمه میرم، حلقه رو نگه میدارم، در آخر یکی میکنم. این بافت کلاسترمون هست. پس یه دونه کلاستر 2 تایی زدیم، بقیهش دیگه 3 تایی هستش، ما بینشون هم 3 زنجیره یه پای کوتاه. این کار رو تا انتهای این حلقه اول کارمون که انجام دادیم به این صورت. دقیقاً این کلاستر 2 تایی 6 تا کلاستر 3 تایی که بافتیم، یه 3 زنجیره و یه پای کوتاهش رو که زدیم، حالا میرسیم به این بافت. دوباره 3 زنجیرمون رو میزنیم. اینجا دقیقاً قرینه ابتدای رجیه که بافتیم. باید تو این فضای یه زنجیره‌ای یه دونه کلاستر 2 تایی بریم، کلاستر 2 تایی که با پای بلنده، بدون هیچ زنجیره‌ای دوباره تو فضای یه زنجیره بعدی همین کلاستر 2 تایی رو میزنیم. دوباره تو فضای بعدیش، یعنی در واقع 3 تا کلاستر 2 تایی تو 3 تا یه زنجیره‌ای رج قبلمون داریم میزنیم، بدونی که بینشون زنجیره‌ای بزنیم، 3 تا پشت سر هم به این صورت. خب الان اینجا 3 تا زنجیره میزنیم، دوباره روال عادی تو فضای یه زنجیره بعدی یه دونه پای کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره تو فضای یه زنجیره بعدیمون یه بافت کلاستر که دقیقا میشه وسط این حلقه های میانیمون. یه دونه کلاستر 3 تا پای بلند میزنم به این صورت. خب بعد از اینکه این کلاستر رو زدم دوباره یه دونه 3 زنجیره میزنم، 2 3 و تو فضای یه زنجیره بعدی یه دونه پای کوتاه میزنیم.
3 تا زنجیره میزنیم. دوباره رسیدیم به این که باید 3 تا کلاستر دوتایی تو این 3 فضا بزنیم. دقیقا این میشه وسط کجا، عین این قضیه دقیقا این کلاسترهای دوتایی میفته دقیقا روی اون فضای 2 زنجیره ایمون که داریم باید بخوره. پس من اینجا یه دونه بافت کلاستر دوتایی میرم، در واقع یه دونه نه 3 تا بافت کلاستر دوتایی توی 3 تا فضاهای یه زنجیره‌ای که کنار هم هست. یه دونه این 2 تا همه رو یکی میکنم. دوباره یه کلاستر دوتایی دیگه به این طریق 3 تا رو که زدم دوباره 3 تا زنجیره میزنم. نوبت یه دونه پای کوتاهه. این بافتامون همه داخل اون فضاهای یه زنجیره‌ای انجام میشه از رج قبل. دوباره دیگه تکرار میشه دیگه. دوباره با 3 تا زنجیره بزنم، یه کلاستر 3 تایی برم، دوباره عین همون. باز میرسم به این ور کار دیگه. اینجا عین قرینه اون ور باید انجام بدم. 6 تا کلاستر 3 تایی پشت سر هم قرار میگیره تا انتهای کار. به همین منوال این رج شماره 4مون انجام میشه. خب الان رج شماره 4 به انتها که رسیدیم، اون کلاستر دوتایی که اول زدیم 2 تا کلاستر دوتایی قبلش باید بزنیم. یعنی اینجا باید شما الان 2 تا فضای یه زنجیره‌ای داشته باشی. بعد از اینکه 3 تا زنجیره رو زدیم به این صورت میایم تو فضای یه زنجیره پیش رومون یه کلاستر دوتایی میزنیم. دوباره یک کلاستر دوتایی دیگه باید بزنیم دیگه. این آخرین فضای یه زنجیره‌ای هستش که داریم. بعد از این وصل میکنیم به روی اولین کلاستری که کلاستر دوتایی که ابتدایی رج زدیم. دقیقاً باید به اینجا یه دونه بست بزنیم. اینم از رج 4. حالا برای رج 5 میایم داخل اون فضای 3 زنجیره‌ای. کار بعد از اونجا شروع بشه. یه دونه بست میزنیم اینجا. حالا همینجا که هستیم یه دونه زنجیره، یه دونه پایه کوتاه میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، میریم تو فضای 3 زنجیره‌ای بعدی یه دونه پایه کوتاه میزنیم. به این کلاستر 3 تایی که رسیدیم هیچ کاری نمی کنیم، میریم اون ورش دوباره یه پایه کوتاه دیگه میزنیم. حالا اینجا باید 5 تا زنجیره بزنیم. رو کناره های کارمون معمولا بافت فرق میکنه وسط دیگه. اینجا میشه 5 تا زنجیره. دوباره یه پایه کوتاه به کلاستر 3 تایی که رسیدیم یه پایه کوتاه دیگه میزنیم. باز 5 تا زنجیره. بعد دوباره یه پایه کوتاه تو فضای بعدی، یه پایه کوتاه دیگه مجدد بعد اون ورش بزنیم. به همین ترتیب اینجا رو میزنیم تا به آخرین کلاستر 3 تایی برسیم. یعنی آخرین کلاستر 3 تایی هم که رسیدیم اون ورش یه پایه کوتاه زدیم. حالا دوباره باید 3 تا زنجیره بزنیم. داریم وارد بافتای میانی میشیم، از کناره داریم خارج میشیم. 3 تا زنجیره، یه دونه پایه کوتاه تو فضای بعدی. روی این 3 تا کلاسترهای دوتاییمون هم 3 تا زنجیره میزنیم. بعد از اونا تو فضای بعدش یه دونه پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره تو فضای بعدش یه پایه کوتاه میزنیم. رسیدیم به این کلاستر 3 تایی ها. به این کلاستر 3 تایی که میرسیم گفتم کاری نمی کنیم، میریم اون ورش یه دونه پایه کوتاه میزنیم. دوباره 3 تا میریم جلو، یه پایه کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره دیگه میزنیم. این کلاستر دوتایی ها رو رد میکنیم، میریم اون ورش یه دونه پایه کوتاه میزنیم.
مجدد 3 تا زنجیره دیگه دارم کار تکرار میکنم. دوباره قبل از کلاسر ستایی یه پای کوتاه، بعدش هم یه دونه پای کوتاه. به همین ترتیب کار رو ادامه میدیم. دقیقاً اینجا هم به صورت قرینه اول این قبل از این قبل از این کلاسر ستایی 3 زنجیره داریم، بعدش دوباره میشه 5 زنجیره ای. خب به انتهای کار که رسیدم، یه 3 زنجیره که زدم به اولین پای کوتاه کار وصل میکنم.